سلام دوستان، خوش اومدید به کانال خودتون. امروز با هم دیگه میخوایم این کفشای خوشگلو ببافیم. بچه‌ها کفش من سایز 39 و با نخ ابریشم 15 میل بافتم من اینا رو. یه جفت قبلا بچه جفت همینا رو من بافتم و هم مدل همینا رو تو کانال گذاشتم. منتها اونا با نخ مکرومه بود و پا رو خیلی اذیت میکرد. به خاطر همین خواستم یه جفت با نخ ابریشم ببافم و به شما هم بگم چجوری دارم میبافم. پس با هم بریم آموزش این کفشا رو ببینیم. بچه سایز 39. خب بعد من اومدم روی زیرم بچه سوراخ‌هاشو به فاصله 1 سانت با هم ایجاد کردم با پانچ. حالا میخوام با نخ ابریشم اینا رو براتون دورگیری کنم و ببینید چیکار میکنم. بچه من 2 تا 3 تا تیز کردم، اینا رو دورگیری کردم، پایزدم روی سوراخ‌ها. بعد چیکار کردم؟ اومدم یه 2 تا یه 3 تا یه 2 تا یه 3 تا اینا رو دورگیری کردم. خب به این صورت بچه نخو از بیرون میگیرم میکشم به سمت توی کفش و میخوام شروع کنم به پایه زدن. اولی رو بچه ها 2 تا، دومی رو 3 تا، دیگه بقیهش دیگه همینجور 2 3 2 3، یعنی تو هر سوراخ یه 2 تا یه 3 تا، یه دونش 2 تا میزنم یه دونش 3 تا. پس دور تا دور کارم و به این شمارشی که گفتم میزنم پایه هاشو و برمیگردم و بقیه رو بهتون میگم. همونجوری که گفتم من این کارو بچه‌ها دورگیریشو پایه‌هاشو زدم دور تا دور. ببینید الان چه کارم تمام شد، یه زنجیره میزنم و کارمو برمیگردونم. حالا میخوام رو همه این پایه‌هایی که بافتم رو هر کدوم یه دونه پایه کوتاه ببافم. خب پس میام رو همه پایه‌هام رو هر کدوم یه دونه پایه کوتاه میبافم دور تا دور کارم به این صورت. ببینید پس میام رو همه پایه هام رو هر کدوم یه دونه پایه کوتاه میبافم به این شکل. خب نه کم و نه زیاد. ببینید بچه به این شکل میشه. پس دور تا دور میبافم و برمیگردم. خب بچه بافتم و برگشتم. ببینید الان من یه رج بافتم، یه رج دور تا دور همه رو پای کوتاه بافتم. الان اینجا آخر بافتم، میام اینجا یه زنجیره میزنم و باز کارم رو برمیگردونم. خب بچه ها میخوام یه رج دیگه پای کوتاه باز بافم سر همون پای کوتاهی که رج قبل بافتم بدون کم و زیاد. پس این یه رجم میخوام فقط پای کوتاه ببافم. رو هر کدوم از این پایه هایی که بافتم از دوباره یه پایه کوتاه دیگه میبافم. پس بچه ها این یه رجم میبافم دور تا دور و برمیگردم و بقیه رو بهتون میگم. بافتم اینو، این رجمم بافتم رسیدم به انتها، یه زنجیره زدم. خب الان دیگه کارم بر نمیگردونم بچه ها. میخوام این یه رج رو به حالت پایه های کشیده ببافم که این رج قبلی رو که بافتم اون یه رج رو بپوشونه و لبکه های کارم حالت برجسته بشه، مثل بافتای بچه آموزش های قبلی که نشون میدادم بهتون. دقیقا مثل هم چند تا ببافم ببینید چجوری میگم. بچه این از سمت تو میزنیم وقتی این پایه ها رو، این پایه های بلند رو قشنگتر میشه. من یکی دو بار از بیرون امتحان کردم، از بیرون زدم مثلا کار بافتم که تمام شد برگردوندم کارمو از بیرون زدم دیدم مثلا خوب نمیشه، اما اینجوری خیلی خوشگلتر میشه، قشنگتر با هم شکل‌تر میشه. ببینید پس میرم تو پایه ها، ببینید اینجوری میشه، به این شکل میشه، حالت لبکه هاش حالت برجسته میشه. یه رجم بچه ها بعد از این من دورگیری دارم برای کل کارم. خب دورگیری یه رجم پای کوتاه بعد از این میخوام بافم دیگه. بعد از اون نخم میخوام ببرم و جلوی کفش شروع کنم به بافت. پس توی همه پایه ها میرم میبینم بچه ها یه رج میام پایین تر دیگه، یه رج دقیقا اون رجی که قبلا رج قبل بافتم و میپوشونم پایین پایه هایی که دارم میبافم، بلند میزنم این پایه ها. ببینید به این شکل میشه لبکه های کارم، به این شکل. پس میبافم دور تا دور رو برمیگردم.
بافتم، این رجمم تموم شد. ببین اینجا کارم با شلال بستم، یه زنجیره میزنم و کارم رو برمیگردونم. حالا میخوام بچه باز پای کوتاه گفتم یه رج دیگه میخوام پای کوتاه ببافم. این دیگه بچه رج آخرم که دارم پای کوتاه میبافم. این یه رجم پای کوتاه ببافم دور تا دور کارمو. بعد دیگه میخوام نخمو ببرم و بیام جلوی کارمو شروع کنم به باف. ببینید میرم تو همه پایه هایی که بافتم یه دونه پای کوتاه میبافم. کارم برگردونم بچه، از بیرون دارم میبافم. به این صورت ببینید میرم تو پایه، میرم تو پایه یه نخ میگیرم و یه پایه کوتاه میبافم. کل پایه هامو دور تا دور سرشون یه دونه پایه کوتاه میبافم بچه ها، بدون کم و زیاد. ببین الان بچه من اینو دورگیری کردم، نگاه کنید کارم نه زیاد جمع شده رو بتون، نه زیاد چین داره. پس این الان اندازه است، اینجوری باید مشخص بشه اندازه زدید پایه هاتون رو یا نه. اگه چین بیفته یا خیلی زیر جمع شه رو به تو کش بیاد رو به تو، اون بچه یا خیلی تنگ میشه یا خیلی کفش گشاد میشه اگه چین بیاد. پس روی هر کدوم از پایه هم یه پایه کوتاه میبافم دور تا دور و اینجا کارمو بچه ها میبرم و برمیگردم، نخمو میبرم این شکلی میشه روی پایه. خب بچه بافتم و کارم تموم شد، از دورگیری کارم دیگه تموم شد، نخمو بریدم و برگشتم. خب الان میخوام جلوی کفشم و دقیقاً نوک کفشم و مرکز نوک کفشم رو پیدا کنم و شروع کنم به بافت جلوی کفشم. بچه باید دقت کنیم که حتما مرکز رو پیدا کنیم، ما بین این وسط کفش و مرکز رو پیدا کنیم که کفشمون نوکش حالت کج نباشه، چون اگه اشتباه بافیم بعد از دوباره بشکافیم و از دوباره پیدا کنیم جای درستشو. خب من میخوام جلوی کفشم و با 7 پایه شروع کنم. فکر میکنم بچه این درست باشه. ببینید میام وقتی مرکز کفشم و نوک کفشم ما بین رو پیدا کردم میام میشمارم 3 تا، میام این ورتر و بافتم از اونجا شروع به بافت میکنم. امیدوارم که این درست باشه. 3 تا میشمارم بچه ها، ببینید 3 تا از این ورتر میزنم دیگه، 1 2 تا 3 تا. اولین زنجیری که میزنم اونم یه پایه حساب میکنم. اولین پایه که میزنم از با زنجیری که کارم محکم میکنم اونم یه پایه حساب میکنم. خب پس به این طریق الان میام به پایه کوتاه بافتن. نخ اضافه من میگیرم بچه ما بین بافتم که پنهان بشه اونجا، اونم محکمم بشه کارم. الان این میشه سومی با اون یه دونه زنجیری که اول بافتم، این میشه 4، بعدی میشه 5، بعدش میشه 6، بعدیش هم میشه 7. خب حالا من با 2 تا شلال کارم رو به دیواره متصل میکنم. این اولی و این هم دومین شلالم. کارم رو برمیگردونم. حالا میایم پای اول رها و از پای دوم میریم و باز پای کوتاه میخوایم ببافیم. ببینید پای اول رها و از پای دوم میریم بچه. این 2 تا، این 3، این 4، بعدی 5،
بعد 6 و بعدی 7. اون پایه‌ای که بچه اول با زنجیره بافته بودم رو اونم یه دونه پایه میبافم، برای اینکه اونم یه پایه حساب کرده بودیم دیگه. رفتمون 7 بود، برگشتون باید 8 تا پایه ببافیم. بس تو هر رجمون یه دونه پایه اضافه میشه. همین تعداد بچه کافیه برای گشادی نوک کفش. الان میام از اینجا باز با 2 تا پایه کارمو میبندم، با 2 تا شلال کارمو میبندم به دیواره به این شکل. منتها قلاب بچه از بیرون میارم به سمت تو، نخو میکشم بیرون، از توی نخی که رو قلابمه رد میکنم به این شکل. باز میام پایه اول رها و از دومی میرم و شروع به باف میکنم. خب 3 تا، این 4 تا، بعد 5، بعد 6، بعدی میشه 7، بعدش میشه 8، آخرین پایه من میشه 9. خب الان باز با 2 تا شلال کارم میبندم به دیواره. بچه‌ها راستی شما میتونید به جای اینکه به جای مثلا اگه دیدی موکشتون تنگ شد، به جای شلال میتونید پایه کوتاه هم ببافید این 2 تا پایه رو، کارتون بازتر میشه. خب الان من میخوام بهتون بگم که چند رج کفش اون یکی کفشم رو بافتم و اینم باید چند رج بافیم. بچه‌ها هر یه رج رفت یه رج برگشتمون یه دونه از این شیارا به ما میده. خب الان من اینجا 17 رج بافتم تا این شیارا رو به من داده. الان بهتون میگم دقیقاً چند تا. ببینید 2 4 6 8 10 12 14 16 17. درسته 17 رج. پس 17 رج نوک کفشمون رو میبافیم به همین مدلی، همین روشی گفتم میبافیم و برمیگردیم. خب بچه بافتم و برگشتم جلوی کفشم و 17 رج گفته بودم به شما، 17 رج بافتم و برگشتم. خب حالا میخوام بافت بعدی کفشم که بافت عنکبوتیه ببافم و به شما بگم چی کار کردم. بچه اینا بافت عنکبوتیه من زدم روی کفشم. ببینید الان میخوام به این شکل یه زنجیره میزنم و بعد میام خب بذارید یه از دوباره برم توی پایم. خب یه زنجیره زدم. ببینید الان میرم توی همون زنجیره که زدم ها، ببینید به این شکل میرم تو خودمون زنجیره و یه دونه باف، یه پای کوتاه میبافم روش. خب این میشه بافت عنکبوتیمون. میام میشمارم 1 2 تا رها و از سومین پایه میرم تو و یه دونه پایه کوتاه میبافم. بعد از اینکه پایه کوتاه هم بافتم باز میام یه زنجیره میزنم. ببینید به این شکل از توی این زنجیره میرم، از توی این نخ بغل دستی یعنی نخ خودش، نخ 2 تا نخ داره دیگه توی نخ جلویش و یه پایه کوتاه میبافم. بعد باز میشمارم 2 تا پایه رها و از سومی میرم و یه پایه کوتاه میبافم تا انتهای رجم. بچه همین کارمو تکرار میکنم.
خب الان ببینید بچه ها اینجا دیگه آخر رجمه، درسته؟ الان اینجا میام باز یه دونه زنجیره و میرم توی همون زنجیرم یه دونه پای کوتاه میبافم. الان یه بافت عنکبوتی زدم من. خب میام میشمارم، ببینید دقیقاً به پایه آخرم، آخرین دونه روی کفشم، این پایه رو با یه دونه پای کوتاه وصل میکنم. خب حالا میام بچه ها ببینید با 2 تا شلال کارمو به دیواره میبندم. خب البته میتونید با یه دونه بافت عنکبوتی هم ببافید و اینو به دومین پایه با یه دونه شلال ببندید، اما حالا این طرف اینجوری بافتم، اما رژه بعدو بچه‌ها این کارو میکنم، یه رژه دو رژه میون. خب بذارید حالا کارم بیام نزدیکتر ببینید میخوام چیکار کنم. الان میخوام باز همون بافتمو تکرار کنم. ببینید یه زنجیره میزنم. خب کارمو برگردوندم دیگه، یه زنجیره میزنم، میرم باز توی همون زنجیره و یه دونه بافت عنکبوتی میبافم و بعد میام ببینید بچه‌ها توی اون بافتایی که بافتم، نگاه کنید توی اون بافته عنکبوتی میرم و یه دونه با یه دونه پای کوتاه اینو به اون وصل میکنم. بس تو کل رجام میخوام 8 رج بچه‌ها ببافم. همین کارمو تکرار کنم، از بغلا با 2 تا شلال به دیواره وصل کنم و برگردم و باز بافت عنکبوتی بزنم و رو هم دیگه اینا رو به هم دیگه وصل کنم. باز از دوباره یه بافت عنکبوتی میزنم و میام اینو این بافت عنکبوتی رو وصل میکنم. ببینید توی اون عنکبوتی که درجه قبل بافتم میرم توی اونو با یه دونه پای کوتاه اینو وصل میکنم به اونجا. ببینید بچه به این شکل میشه بافتم. حالا بذار بهتون بگم دقیقا چند رج باید ببافیم. بچه ها من فکر میکنم اینو 1 2 3 4 5 6 7 8 رج بافتم بچه ها، 8 رج بافت عنکبوتی بافتم. پس من اینو بچه ها میبافم، برمیگردم و بقیه رو به شما میگم، شما ببافید منم میبافم. پس این تعدادی گفتم میبافیم و برمیگردیم. بچه این شکلی میشه بافتمون. میبافم و برمیگردم. خب بچه ها بافتم و برگشتم. الان میخوام الان ببین اندازی همه کفشم، 2 تا کفشم جفت همه داشت تعداد پایه هاش. الان میخوام روی کفشم پایه کوتاه روی این بافت عنکبوتی پایه بگیرم و پایه کوتاه ببافم. با 2 تا شلال کارم وصل کردم به دیواره. اولین پایم رها و از دومین پایه میرم و شروع میکنم به پایه کوتاه بافتن. میخوام بچه 30 تا پایه ببافم، چون از روی اون کفشم هم 30 تا پایه گرفتم. ببینید دقیقا میرم از دومین پایه شروع به پایه کوتاه بافتن میکنم. این یکی، این 2 تا، این 3، این 4، خب این 5، این 6، این 7، این میشه 8می، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، خب 16، این میشه 17، 18 و 19 و 20. خب این درست نشد، یه بار دیگه برم. خب 21، 22، 23، 24، 25، 26، خب 27، 28، این میشه 29، خب یه دونم پای باید ببافم بچه، اینم بشه 30مین پایه، آخرین پایه. خب بعد میام بچه با 2 تا، ببین الان من 30 تا پایه بافتم روی این. الان میام 2 تا شلال کارمو میبندم به دیواره و برمیگردم. باز میام اولین پایه رها و از پایه دوم شروع به بافت میکنم.
خب بذاری بگم چند رج بافتم بچه ها. من 6 رج به غیر از این رجم بافتم بچه ها. 6 رج بافتم و میخوام حالا بعدش جای بنداشو براتون بذارم. خب بچه ها ببینید من بافتم و برگشتم. 6 رج بافتم. الان میخوام بچه ها جای این سوراخ‌های چشمی رو ایجاد کنم و بهتون بگم که میخوام چی کنم، چند تا پایه رها کنم. خب الان من از رج بعد از بافت عنکبوتی این رج 8مه. از رج 8 بذارید بگم چند تا پایه بافتم. بچه تا اینجا برسم من ببینید. خب ببینید 2 4 6 8 10 12 بچه 12 تا پایه بافتم. الان میام اینجا 2 تا زنجیره میزنم و یک پایه رها و از پایه بعدیش میرم و یه دونه پایه کوتاه باز میبافم. پس الان اینجا مابینش هم بچه پایه کوتاه میبافم به فاصله 10 تا. خب 10 تا پایه‌مو بافتم. باز 2 تا زنجیره زدم و یک پایه رها و از پایه بعدی باز پایه کوتاهامو بافتم. تا انتها بچه پایه کوتاهامو میبافم. الان تا انتهای رجم با 2 تا شلال کارمو وصل میکنم و برمیگردم. خب بچه ببینید کارمو با شلال با 2 تا شلال وصل کردم. اینجا هم بافتم. الان رسیدم به همون زنجیره هایی که برای جای بندش رها کرده بودم و زنجیره زده بودم، پایه هایی که رها کرده بودم. بچه الان میام روی این زنجیره ها 2 تا زنجیره یه دونه پایه کوتاه میبافم، چون ما از پایین یه دونه پایه کوتاه رها کرده بودیم دیگه. بس یه دونه پایه کوتاه میبافیم، چون اگه بخوایم 2 تا پایه کوتاه ببافیم اینجا این چشمیایی که میخوایم بزنیم برای جای بندش فلزیا اینا وا نمیستن، در میانه از توشون. خب بعد میام باز بقیه پایه این 10 تا مابینا میبافم و بعد باز اون یه دونه زنجیره، اون 2 تا زنجیره‌ای که زده بودم و روش یه دونه پایه کوتاه میبافم به این شکل. الان رسیدم به این زنجیره ها و بس یه دونه پایه کوتاه میبافم روشون. باز میام بعد یار پایه کوتاه میبافم تا انتها. خب بچه من ببینید بچه من همون رجی که داشتم برگشتم میبافتم دیگه نخمو بریدم اینجا. خب نخمو بریدم و یه زنجیره زدم. حالا میخوام بچه پشت کارم اینجا رو ببافم و به شما هم بگم که میخوام چی کنم. ببینید میخوام نخمو از اینجا وصل کنم. بچه از این مارکرام وصل کردم که دیگه وقتمون گرفته نشه. اومدم بچه 12 تا از این و 12 تا از این و یعنی 24 تا پایه رو جدا کردم. یه دونم وسط 25 تا 25 تا پایه رو جدا کردم. میخوام پاشنه کفشمو اول از اینجا یه خورده ببافم و بعد بقیه رو بهتون بگم. ببین میام اول از اینجا نخمو میگیرم به این شکل. خب میخوام پای کوتاه ببافم. بدون زنجیر کارم محکم میکنم. بعد نخمو میگیرم لای بافتم، این نخم اضافی شو و شروع میکنم به پای کوتاه بافتم بچه. خب پس همینطور که گفتم اینجا الان پای کوتاه ببافم تا برسم به این مارکری که بچه علامت زدم به این شکل. بچه میبافم تا اینجا برمیگردم. خب بچه بافتم و رسیدم به این انتها. ببینید الان چی کار میکنم. این یه نمد من انداختم توی کفشم و کفی نیست اینا، این نمد انداختم توش. خب ببین الان من رسیدم به انتهای بافتم به اینجا. بعد بچه یه دونم اضافه کردم من، چون اینجوری نخ گذاشتم دیدم این حالت کج میشه، مساوی نیست با این طرف. دیدم این مجبورم یه دونه اضافه بافم، یعنی 26 تا بافتم. خب ببین الان میام اینجا بدون اینکه بچه زنجیره بزنم یا نخ بگیرم سر قلابم، از پای اول نه، ببین از اولی نه و از دومی میرم
میرم و باز پای کوتاه میبافم تا انتهای این پایه هایی که بافتم به این شکل. بس رفت و برگشت میخوام ببافم. توی هر رژه من میخوام بچه یه دونه پایه رها و از دومی، یعنی این دو تا پایه ها رو بچه اولی رو نمیبافم، دومی رو میبافم، یعنی اولی رها میکنم از دومیش میکنم بباف. خب میخوام یه بافت حالت اوریب بهم بده. کل بافتم بذارید الان بهتون میگم چند رژ میخوام ببافم اینجوری و بعد نخمو ببرم. خب پس همین رفت و برگشت وقتی میخوام ببافم دیگه همین چند تا پایه‌مو ببینید. الان من این کفشمو چند رژ بافتم؟ 2 4 6 8 10. بچه 10 رژ بافتم من اینو پشت این کفشمو اینو 10 رژ بافتم. بس اینم الان من ببین این دومی رژ من 8 رژ زیاد بافم. پس تو هر رژ میام یه پایه رها و از دومی میرم حالت بچه اوریب میشه کارم، میبافم و برمیگردم. خب بچه ها بافتم پایه هامو، 10 رژم بافتم و تموم شد. ببینید کارم حالت شکل اوریب گرفت از این کنارا. اون پایه ها، یه دونه پایه هایی که رها می‌کردم اینجوری شکل داد به کفشم. حالا میخوام نخمو بچه ها وصل کنم از این بغل و بقیه کفشم رو ببافم از پشت. ببینید میخوام این کناره هاشو ببافم. خب نخمو بچه ها میام از اینجا وصل میکنم از این کناره. ببینید به جلوی کفشم به یه دونه از پایه های این جلوی کفش وصل میکنم و شروع میکنم به پایه کوتاه بافتن. خب بچه من گره اولیه نمیزنم از اونجا، چون وقتی یه گره میزنم و کارمو وصل میکنم حالت برآمدگی میشه، بعد وامیسته کفش. میام به این صورت با یه دونه زنجیر کارمو محکم میکنم و اون اضافی نخمم میگیرم ما بین بافتم که کارم محکم بشه. بعدها که پوشیدم کفش باز نشه درزش. خب پس به این شکل میام روی همه پایه هایی که از این کنار بافتم پایه کوتاه میبافم تا برسم به سمت پاش. بذارید این نخ اضافی هم بچه ها ببریم از اینجا که نره لای بافتمون رو خراب نکن. این دیگه اضافیه، به اندازه کافی لای بافتمون گذاشتیم دیگه ما بین بافتمون. خب حالا اینا رو میبافم بچه ها تا برسم به پاشنه کفشم. بذارید بیارم جلو دوربینو بهتر ببینید. خب حالا باز تک به تک پایه کوتاه میبافم تا برسم به پاشنه کفشم. خب ببین بچه ها الان 2 تا پایه مونده برسم به انتهای رجم. خب به پاشنه کفشم میام اینجا بچه ها باز یه دونه بافت عنکبوتی میبافم به این شکل. یه دونه زنجیره زدم رفتم توی زنجیره یه پایه کوتاه بافتم شد یه دونه بافت عنکبوتی. خب حالا میام چی میکنم بچه ها نگاه کنید یکی دیگه هم بافتم 2 تا پایه عنکبوتی 2 تا بافت عنکبوتی زدم و اومدم کارمو وصل کردم به بچه ببینید سومین رج وصل میکنم از اینجا میشمارم 1 2 تا 3 تا به سومین رج وصل میکنم از اونجا. خب حالا میخوام از این کنارم بچه پایه کوتاه ببافم. پس میام از این کنارم الان بعد 7 تا دیگه پایه کوتاه ببافم. 10 رج بود از کنار درسته؟ از سومین رج که برم الان باید 7 یا 6 تا باز ببافم دیگه. 7 تا باید پایه کوتاه ببافم تا برسم به بالا.
خب بچه بس اینجا رو هم میبافم تا برسم به اونجا که بچه هم میخوام بافت عنکبوتی بزنم، برمیگردم باز اونجا رو بهتون میگم. بافتم و رسیدم الان به اینجا. خب الان باز اینجا بچه دوتا میام اینجوری پایه عنکبوتی میزنم، بافت عنکبوتی رو میزنم اینجا به این شکل. خب این یه دونه و این هم دومین پایه عنکبوتی. خب بافت عنکبوتی میام بچه ببین از این پایین یکی و دوتا، از سومین پایه میرم تو و باز پایه کوتاه میبافم تا برسم به دیواره کارم و از اونجا به این دیواره جلو و یه دوتا بادت بچه دوتا شل ببندم و برگردم. همه رو پایه کوتاه میبافم من به این شکل. بس میبافم بچه تا اینجا و اینجا رو بعد با دوتا شل میگیرم و وصل میکنم و برمیگردم. حالا بچه اینجا رسیدم بهتون باز خب بچه بافتم و رسیدم به انتهای کارم. خب الان اینجا میام با دوتا شلال کارم میبندم به دیواره جلویی کفشم. ببین اینجا به این شکل میرم نخو میگیرم و میکشم بیرون و از توی این پایم رد میکنم. این یه دونه شلالم، یکی دیگه بچه میزنم و بعد کارم رو برمیگردونم به این شکل. خب این هم از این کارم رو برمیگردونم بچه. اولی رها و از دومین پایه میرم. ببین اولین پایه رها و از دومین پایه میرم و شروع میکنم باز به پایه کوتاه بافتن به این شکل. خب خب بچه ببینید الان من بافتم و رسیدم به این پایه ها، به این بافت عنکبوتیم که زده بودم. خب الان بچه یه دونه دارم تا برسم به پایه های عنکبوتیم. این باید دوتا باید بذاریم بچه، یه دونه دیگه بشکن من اینجا کارم. خب الان درست میشه. خب ببین بچه میام اینجا بافت عنکبوتی میزنم به این شکل. اینجوری میام یه زنجیره میزنم، از توی زنجیره میرم و یه پایه میزنم. خب و بعد میام باز ببینید الان من میام این کارم رو وصل میکنم به این مابینی دوتا پایه های دوتا بافته عنکبوتی که زده بودم بچه میزنم مابین این دوتا اینجا با یه دونه پایه کوتاه وصل میشم به اینجا و باز از دوباره یه دونه پایه بچه بافت عنکبوتی میزنم. این دفعه وصل میشم به این بالا با چند تا فاصله، یه دونه فاصله. خب
ببینید به این شکل یکی دونه رها میکنم از این مابین و میرم از بعدیشو یه دونه پای کوتاه میبافم. و الان بچه نگاه کنید دیگه از اینجا باز شروع میکنم به پای کوتاه بافتن به این شکل تا برسم به اون سمت. از اون سمت هم بچه پای بافت عنکبوتیمو بزنم. خب پس بچه اینو میبافم تا اینجا و برمیگردم. بافتم و رسیدم به پایه های اینجا بافته عنکبوتی. الان اینجا باز این بچه یه دونه بافت عنکبوتی میزنم. خب بافت عنکبوتیمو که زدم ببین بچه میام الان اینجا یه دونه مونده بافته این بافتم دیگه. خب مثل دقیقا اون طرف اینو با یه دونه پای کوتاه الان وصل میکنم به مابین کارم اینجا این بافته عنکبوتی که زده بودم رج قبلی. بعد باز یه دونه بافت عنکبوتی میزنم اینجا به این شکل. خب و میام از اینجا بچه دو تا پای رها و سومی میرم. ببینید دقیقا مثل اون طرف یکی دو تا این سومی میرم به این شکل. از پای کوتاه اینو وصل میکنم به اینجا. بعد که وصل کردم بچه باز با پای کوتاه میبافم ادامهشو تا برسم به اینجا. اینجا با شلال ببندم و برگشتم اینجا بچه باز بهتون میگم. بافتم الان رسیدم به بافت عنکبوتی. ببین الان اینجا یه دونه پایه دارم تا برسم به اون پایم. میام بچه ببینید باز بافت عنکبوتی میزنم به این حالت. خب یه دونه زدم بچه یکی دیگه میزنم منتها کوتاه میزنم یه خورده. خب نخم زیاد بلند نمی. بعد این دوتا رو میام وصل میکنم به مابین این پایه ها اینجا بافت عنکبوتی که زده بودم رج قبل. خب و باز اینجا یه دونه میام اینجا دو تا بچه نگاه کن. اول یه دونه میزنم پایه بافت عنکبوتی روی این پایه ها به این شکل و باز از دوباره یکی دیگه بافت عنکبوتی میبافیم و میایم بچه ببینید کارو وصل میکنیم از اینجا با چند تا فاصله یه دونه. ببینید و یه دونه فاصله وصل میکنم به این پایه. خب حالا باز بچه تک به تک میبافم پایه هامون پای کوتاه هامون. خب تا برسم به اون سمت. از اون سمت هم بچه دیگه این آخرین رجی بود که این بافت عنکبوتی رو اینجا بافتم دیگه. رج برگشتش نمیخوام بافم. میخوام از روی این پایه هامم بافت عنکبوتی پایه بگیرم پای کوتاه. پس این میبافم تا اینجا برمیگردم. خب بچه بافتم و رسیدم به اینجایی که باید بافت عنکبوتی ببافم. بچه ببینید میام الان دو تا پای بافت عنکبوتی میبافم اینجا. این یه دونه اینم دومین بافت عنکبوتیم. خب الان دو تا بافت عنکبوتی زدم. میام با یه دونه پای کوتاه وصل میکنم به وسط این بافت عنکبوتیام و بعد باز دو تا بافت عنکبوتی میبافم. ببینید این یه دونه بعدی هم میشه دو تا. نشد. این یه دونه اینم دومین بافت عنکبوتیم. خب و بعد میام با یه دونه فاصله بچه اینو وصل میکنم به این پایین. خب و بقیه رو با پای کوتاه میبافم. خب بچه بقیه رو میبافم تا برسم به دیواره. اونجا با دو تا شلال کارمو ببندم به دیواره و برگردم. خب بچه بافتم رسیدم به پایه های عنکبوتی. بچه میخوام روی اینا پایه کوتاه ببافم. الان یکی بافتم، این دو تا، این سه، این چهار،
خب این 5، بعدی 6، خب یه دونه هم ببافم میشه 7 تا. پس من 7 تا از روی این بافتای عنکبوتیم پای کوتاه بافتم. باز بقیه رو بچه‌ها تک به تک میبافم تا برسم به اون سمت. از اون سمت هم از روی بافتای عنکبوتیم میخوام پای کوتاه بگیرم و ببافم. پس بچه‌ها اینا رو میبافم تا به اونجا برسم به بافتای عنکبوتیم و برگردم باز اونجا بگم که چجوری پایه میگیرم. میبافم و برمیگردم. خب الان بچه‌ها رسیدم به بافتای عنکبوتیم اینجا. خب الان باز میخوام اینجا روی این پایه هم 7 تا پایه ببافم روی بافتای عنکبوتیم. این 3 تا، این 4 تا، این 5 تا، این 6 و یه دونم ببافم میشه 7 تا. خب 7 تا بچه‌ها از اینجا گرفتم. الان باز ادامه رو میبافم تا برسم به انتهای کارم. خب بچه بس این رج رو تا انتها میبافم، 2 تا شلال میزنم، برمیگردم. بچه 2 رجم میبافم، رفت و برگشت. میخوام جای بندا رو بهتون بگم. میبافم و برمیگردم و جای بندا رو بهتون میگم. پس 2 رج میبافیم. خب بچه ببینید بافتم، الان برگشتم. 2 رج بافتم، الان این رج رو میخوام جای بندای کفشم رو بذارم. خب 5 تا پایه کوتاه بافتم، 2 تا زنجیره زدم و الان یک پایه رها و از پایه بعدیش میرم و باز 5 تا پایه کوتاه میبافم. خب پس 5 تا پایه کوتاه بافتم، یه زنجیره، 2 تا زنجیره زدم، یه پایه رها و از پایه بعدی رفتم، باز 5 تا پایه میبافم و یه 2 تا زنجیره میزنم، یه پایه رها و بعد میرم توی بعدی و 5 تا باز پایه کوتاه میبافم. دور تا دور کارم بچه همینو میکنم. میرم و بعد برگشت و باز بهتون میگم که باید چیکار کنیم. 2 تا زنجیرمو زدم، الان یه پایه رها از پایه بعدی میرم و باز 5 تا پایه کوتاه میبافم. خب بچه بافتم، ایرجم تموم شد. الان ببینید 2 تا شلال کارمو بستم. حالا میام از پایه دوم شروع میکنم به پایه کوتاه بافتن. ببینید روی همون پایه کوتاهایی که پایه کوتاه بافته بودم پایه کوتاه میبافم. وقتی میرسم به زنجیره ها یه دونه پایه کوتاه بچه رو زنجیره ها میبافم. ببینید خب رسیدم به زنجیره. ببینید روی زنجیره یه دونه پایه کوتاه میبافم. خب و باز بقیه رو باز پایه کوتاه تا برسم به زنجیره. رو زنجیرم یه دونه پایه کوتاه ببافم. بس تا انتهای رجمون همین انجام میدیم، این کارمون انجام میدیم و همین بافتی که گفتم رو میزنیم. پس میبافم همه رو و برمیگردم. خب بچه بافتم و کارم با 2 تا شلال بستم به دیواره جلویی. خب الان میخوام پایه کوتاه برعکس بافم. بچه این دیگه آخرین رج از کفشمون رو داریم میبافیم. پس میایم اینجوری به این حالت میریم تو پایه، یه نخ میگیریم و یه پایه کوتاه میبافیم. این میشه پایه کوتاه برعکس. خب یعنی مخالف جهت داریم میریم دیگه. ببینید باید برگردونیم کارو پای کوتاه ببافیم در اصل. اگه پای کوتاه معمول بخوایم ببافیم، الان من میخوام پای کوتاه برعکس ببافم. ببین حالت بچه شیار میافته روی کفشم. پس میخوام کلا دور تا دور کفشم و الان با این کار دیگه تموم کنم و کارم تموم بشه. کفشم کار بافتش دیگه تموم میشه. ببینید میرم تو پایه نخ میگیرم و این 2 تا نخ با هم میبافم، میشه یه پایه کوتاه اما به صورت برعکس. ببینید این شکلی میشه. بذارید بیام نزدیک ببینید قشنگ. خب الان ببین میرم تو پایه نخ میگیرم و اینا با هم میبافم. از دوباره میرم تو پایه بعدی یه نخ میگیرم و این 2 تا رو با هم میبافم.
به این شکل. خب بچه بس به این همین شکل که گفتم میبافم دور تا دور کارم تا اینجا و برمیگردم و بعد میخوام بند کفش من بهتون بگم که با چجوری بافتم. با خود ابریشم بافتم بچه. برمیگردم و بهتون میگم که چجوری بافتم. ببافم و برگردم. خب بچه بافتم کفشم تموم شد. الان میخوام بافت بندشم بهتون بگم. ببینید اندازه 4 متر نخ همین ابریشم رو تا میکنیم و میایم اون سمتش که ببینید اینا وقتی 4 متر نخ جدا کردم تا میکنم یه دونه گره میزنم اول بچه. گره اولیه بافتم رو میزنم. خب بعد که گرم رو زدم نخم رو صفر میکنم و اون نخی که به کلاف وصله رو میپیشم دور انگشتم و اون یکی نخ آزاد رو نگه دارم دستم که برای نخ گرفتم میخوام. ببینید میام یه دونه نخ میندازم سر قلاب، اون نخی که آزاده، و بعد یه نخی که اون نخی که به دستم دور دستم پیشم به کلاف وصله یه دونه نخ از اون میگیرم و از توی این دو تا رد میکنم. ببینید به این شکل یه نخ میندازم و یه نخ رد میکنم. اینجوری یه نخ میندازم سر قلابم، اون نخی که به کلاف وصله میگیرم از اون یه دونه نخ از توی رد میکنم. به این شکل میخوام بچه بند کفشم رو ببافم. حالت زنجیره 3 بعدی میشه بچه. به این شکل میشه. شما میتونید بند آماده بزنید، دوست داشتید ببافید تو سرش بند آماده بزنید. بعد بچه بافت جای اون چشمه‌ای که گفتم برای بندشه، اونا رو هم توی برنامه‌های قبلی توی آموزش‌های قبلی آموزش دادم چجوری بچه وصل کنید. میتونید بیرونم برید براتون بزنن کفاشیا. یعنی که کفشینا میدوزن، تعمیرات کفش انجام میدن، اونا میزنن دستگاهشو دارن واسهتون بزنن. پس بچه‌ها به همین شکل که گفتم این بند کفشمون رو میبافیم. بچه‌ها من 80 سانت بافتم اون یکی رو، اینم 80 سانت میبافم و برمیگردم کار نهایی رو بهتون نشون میدم. خب بچه‌ها بافتم و کارم تموم شد. بند کفشم هم وصل کردم و کردم تو پام. حالا گفتم توی پام ببینید که چقدر قشنگ شده. بچه‌ها کیپ پام قشنگ، خیلی اندازه‌است، خیلی خوشگل شده. اگه این برنامه ما رو دوست داشتید حتما لایک کنید و عضو کانالمون باشید تا یه آموزش دیگه، یه برنامه دیگه. خدا یار و نگهدارتون.